رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آياتي سيوم سورة مباركة بقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إن جمد تبعية سلف بعد از قاف فرمشة چطور نطق میکنیم؟ قال قال نشه قاني چی؟ قا و اندازش دو حرکت قا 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 قال یا این مد جایزه منفصل 4 رکت کش میکنیم. آدم این مد بدل است، اصل اعدم بوده. چی بوده؟ اعدم. و همزه دوم که ساکن بوده از این حرکت ما قبلش که زبر بود به الف تبدیل شد. اعدم به چی تبدیل شد؟ به آدم. آدم قال یا آدم انبئهم. اینجا نون ساکن بعد از با آمد از اینجا اقلاب میشه. چی میشه؟ اقلاب یا قلب. نون را قلب میکنیم، تغییرش میتیم به میم، میم را اخفا میکنیم به نزد با. اصلش انبئهم بوده، او را به چی تبدیل کردیم؟ به انبئهم. اینا اخفاش میکنیم انبئهم. اختلاف از بین قرا که مسافه اینطور است که اون کسایی که میگه که مسافه ترک کنیم، بعضیها استدلال غلط میکنن، مسافه را قدر زیاد میکنن که بیخی معلوم شوه و هم در نطق هم در چی؟ در دید. نه خیر، علما میگه که یلتصق الشفتان دون کزها، لبها میچسبه بدون فشار. وقتی که بدون فشار بچسبه یک چیزی مسافه در بینش باقی میمانه. میگیم که بهم، اما بهم این غلط است که بویی که مسافه بانی بهم اینطوری سایه بهم یخم مورتانیا وار میشه گیو هلا ینده بخیر بری گوی میده شد دیگه. او غلط است. لبا میچسبه بسیار اندک. بی هم میم ساکن بعد از با آمده اینجا اقلاب چیز میشه، اخفای شفوی. یعنی فرق بین اقلاب و اخفای شفوی در نطق نیست. ببینین بی هم بی اسما فقط در ساختارش. اونجا در اقلاب نون آمدیم، نون به چی تبدیل کردیم؟ به میم اخفایش کردیم، به میم ساکن. در اخفای شفوی تیار میم چی است؟ آماده ساکن است. دو حرکت غنه میکنیم. بهم بی اسما، همزه تحقیق محققه. بی اسمائهم مد واجب متصل ایهم متوجه باشیم که ایم نشوه. قال یا آدم انبئهم بی اسمائهم. فلما اینجا لام به میم رب، میم شد داره، دو حرکت غنه واجب شد. غنه را تکمیل میکنیم، بعد از او انتقال میکنیم به چی؟ به مدی که بعد از میم واقع شده. فلما مد جایز منفصل 4 رکت کش کردیم. انبأهم این دیگه اقلاب. نون را به میم، میم کوچک را میبینی در ضبط مصحف علامش است. انبأهم بی اس، اینجا اخفای شفایی باز آمد، میم ساکن بعد از با. بی اسمائهم مد واجب متصل 4 رکت کش کردیم. قال الم، قال مد طبیعی الم میم ساکن بعد از همزه آمده، اینجا اظهار چی میشوه؟ شفایی. الم اقول لکم، اینجا دو حرف که لام هستن خطا و لفظا با هم چی شدین؟ ملاقی شدین. اولش ساکنش دومش متحرک. هر جایی که دو حرف هم مثل واقع شدن، اولش ساکن بود دویمش متحرک، این ساکن در متحرک چی میکنیم؟ ادغام میکنیم، یعنی به یک بارگی را نطق میکنیم مشدد. این تو نمیشه که بگوییم که الم اقول لکم، سخت است. چی میگم؟ الم اقول لکم، یک لام مشدد. لکم میم ساکن بعد از همزه آمده است، اظهار شفوی میشه. اینجا غنه است، دو حرکت در نون مشدد بعد از یا ساکن ما قبلش کسره، او طرفش همزه آمده است. مد جایز منفصل. اعلمو، اینجا همزه عین لام میم کلش باریک. اعلمو چطور؟
متوجه باش که اعلم نگوی اعلمو. احسنتم. آی به السماوات اینجا یا ساکن ما قبلش فتحه حرف غین پر نمیشه. آی به السماوات اینجا لام شمسی است، سین به مو خاطر شد داره، این لام نطق نمی کنیم. سما و مد دانه مد طبیعی. والارضی حرف اینجا این لام قمری است، همزه باریک را پر. ارضی حرف ضادم پر. و اعلمو بیشتر گذشت. ما مد طبیعی. توبه اینجا با ساکن است قلقله میشه. توبه دو مد طبیعی نه. و ما مد طبیعی. کنتم اینجا اخفای باریک، میم ساکن بعد از تام اظهار شفهی. کنتم تکتو حرف کاف از حروف شدت است، صدا را قطع میکنیم، همس را میاریم. تکتمون مد عارض للسکون. فلما انبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.